همه باز میکنن اینا. نمیام من آجا ندی؟ گله 250 یاسی بگو واتساپ بفرستی فش خودش باتی میاد باشی چه اومدی بیا ولی آب باید بهش بده این یعنی بهتر نمیام من آجا چه اینا بلند برم بالا بابا میبرتت بالا اما این نانه ها کوچیک
بسته. نه عزیزم چی میشه؟ اینو از کیه؟ مال مشتری هم بپا C'è contatto ma ancora گله 250 هشت سی تومان همین بریم الان میرم میریم چهار شب چرا سامان دوز بدم شاخه 20 نام دادون این بریم اونجا.
دیگه از سال دیگه چنده؟ حوض دونه 8 گلدونی چرفتار دارین شما؟ بچی که میگفته دست چپ باید بود. محمد سلام عزیزم نرسم این سلامش همه باز میکنن اینا اصلا نمیشه اینجا بایی چند دالونی بریم سینره؟ خب برای بیدن دستشویی کردم بالا افتادیم
خیلی با نمکه ولی مامانم نمیتونه نگه داره. برو جان برو. چاقی نخوره با پا. چاقی برو چاقی. با پای که خورد نخوره. آره پس یکم جا بگیرم. نه اصلا باز نکنی. سیما و 73 10 ساله؟ یک ساله؟ مانیا میشه نرگسی؟ چرخ خالی خانم چرخ خالی چرخ خالی اینه همینه بیا بیا میتونم اینا سبد 400 شاخه 70 اول